الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. پیش از آنی که دوستان به موضوع وارد شویم، پیش از آنی که سخن را آغاز کنیم، به آنهایی که در کامنتاری میگویند که شما عرب پرستان، شما چی و قضیه فلسطین و عرب ها چی است، یا به آن محققانی که امروز بر پشت مسلمان خنجر زده ایستاده اند، به نام مسلمانی که امروز در حالت وزنین مسلمان ها بر پشت ما و شما خنجر زده ایستاده اند و میگویند که تو علم آموز، تو فلان کن، تو این کن و این شماتت است. با آنها میگوییم که اگر این سخنها را گفتنی باشید، شما صحیفه ما را ناپاک نسازید و نوار را تماشا نکنید. این نوار برای اهل ایمان است و قضیه فلسطین، قضیه مسجد اقصی برای ما مسلمان ها قضیه عقیده است و ایمان است. برای ما مسلمان ها فرق بین مکه و مدینه و مسجد اقصی نیست. اگر دشمن به مکه هجوم کند و اگر دشمن به مدینه منوره هجوم کند، برابر است به ما، به مانند که دشمن بر مسجد اقصی امروز هجوم کرده ایستاده است. هر یک مسلمان باید امروز آگاه باشد و قضیه اساسی ما و شما مسلمان ها قضیه ایمانی و عقیده ما و شما باشد. امروز قضیه فلسطین و مسجد اقصی. اصلا چنانه که یکی از خبرنگاران غربی میگوید، امروز برای ظلم را از حق یا باطل را از حق جدا کردن یا فهمیدن، درک کردن قضیه فلسطین مسلمان بودن شرط نیست میگوید. امروز همه چی آشکار شده ایستاده است. نفاق جامعه غربی آشکار شد. دیگر شرط نیست که برای این چیز را فهمیدن و درک کردن انسان مسلمان باشد. انسان صاحب خیرت و صاحب بصیرت بودنش کفایه است. یک کمی عقل و یک کمی احساس و وجدان داشتن کفایه است. و اکنون برای اهل ایمان، برای مؤمنان صادقی که امروز آن چیزی که در غزه و در فلسطین و در مسجد الاقصی گذشته ایستاده است و ما و شما اهل ایمان را، مؤمنین صادقین را امروز محزون کرده ایستاده است. اولا گفتنی هم که الله حق سبحانه و تعالی اهل غزه را نصرت داده است و چنانه که الله حق سبحانه و تعالی میگوید ان تنصر الله ینصرکم و یثبت اقدامکم، اگر شما ای اهل ایمان دین الله را نصرت دهید، الله شما را نصرت میدهد، حتما نصرت میدهد الله حق سبحانه و تعالی. و یثبت اقدامکم، و قدم های شما را استوار میگرداند. و آن ثابت قدمی مسلمان ها را ما دیدیم و نصرت الله را با چشم خود دیدیم و دیده ایستادیم. این علاقه خود نصرت الله است. بنده مؤمن به نصرت الهی یک ذره نباید شبهه داشته باشد. الله حق سبحانه و تعالی این قضیه را خوشرو در سوره اسراء بیان کرده است. ببینید الله حق سبحانه و تعالی چی میگوید؟ وقضینا الی بنی اسرائیل فی الكتاب لتفسدن فی الارض مرتین ولتعلن علوا کبیرا. الله در تورات برای بنی اسرائیل وحی فرستاده است و گفته است که شما در روی زمین 2 مراتب فسادکاری و طغیان خواهید کرد و امروز فسادکاری و طغیان آخرین آنها است ان شاء الله. سپس در دوام این آیت الله حق سبحانه و تعالی چی میگوید؟ فاذا جاء وعد اولاهما بعثنا علیکم عبادا لنا اولی بأس شدید فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. الله حق سبحانه و تعالی میگوید وقتی وعده نخستین ما می آید، ما یک بندگانه میفرستانیم که
آنها اولوی بأس شدید، آنها یک صاحب نیرو و قوه بزرگی هستند. قوه ایمانی، قوه عقیده و قوه جسمانی همه جهت قوی هستند. آنها را ما میفرستیم. آنها علیه یهود نصرت خواهند کرد. الله حق سبحانه و تعالی میگه و کان وعدا مفعولا، این وعده الله است. آیا ما ذره به وعده الله حق سبحانه و تعالی شبهه داریم؟ وقتی خالق زمین و آسمان، وقتی آن پروردگاری که تمام شؤون و امور این دنیا در زیر تصرف الله است. الله حق سبحانه و تعالی در دیگر سوره چی میگوید؟ در سوره روم میگوید و کان حقا علینا نصر المؤمنین. الله میگوید و بر عهده ما حق است. الله خودش این را کفیل گرفته است، به کفالت گرفته است. میگوید و کان حقا علینا نصر المؤمنین. بالای بر عهده ما حقی بود که ما مؤمنان را، اهل ایمان را، شرطش باید اهل ایمان باشد، صادق در ایمانش باشد، ما نصرت خواهیم داد. الله حق سبحانه و تعالی آشکارا ببینید در آیاتهایش برای ما و شما تأکید کرده ایستاده است که من بندگان اهل ایمانم را نصرت میدهم. و ببینید صحابگان وقتی در وزنین ترین و دشوارترین نبردها، حالتهای شدید چی میگفتن؟ فزت و رب الکعبه، قسم به نام الله بزرگ که من بریدم، من برد کردم، من از جمله نصرت دادگان و نصرت یافتگان شدم. تبسم میکردن و جان به حق میسپاریدن. بنابراین ما و شما اهل ایمان یگان ذره شیطان بر قلب ما و شما بوی ناامیدی رو وارد نکند مبادا. این وعده الله است و وعده رسول الله صلی الله علیه و سلم. پیامبر صلی الله علیه و سلم چقدر در حدیث های مبارک خود ما و شما اهل ایمان را بشارت دادند، چنانه که الله حق سبحانه و تعالی در آیت های واضح و آشکار و صریح برای ما و شما وعده داده است. اما بنده مؤمن صادق اینجا سوال میکند خوب وقتی الله حق سبحانه و تعالی نصرت را وعده داده است، الله حق سبحانه و تعالی اهل ایمان را نصرت میدهد، نصرت امروز یا پگاه یا بس فردا انشاءالله می آید، ما باید به خود سوال کنیم که موقف من یا موقع من در کجاست؟ آیا من از جمله بندگان الله هستم که دین الله را نصرت دادم یا ندادم؟ من در کدام گروه هستم؟ همون گروهی که در آغاز سخن گفتیم از همون گروه هستم، یا همون گروهی که یا همون جوانهایی که امروز هدف خود را خریدن یک سواره، یک ماشین یا مارکه تلفنی فلانی یا یک خریدن حولی و خانه و در و فلان و بسمدان، یا آن جوانهایی که هدف خود را گم کرده امروز اینستا بلاگرها، از قفای اینستا بلاگرها شب و روز وقت پرقیمت خود را در چیزهای بهوده و بیهوده صرف کرده. امروز من از کدام جمله هستم؟ هر یک جوان مسلمان باید برای خود سوال کنه هدف من چیست؟ آیا هدفهای من فقط همین چیز و چاره دنیا است یا اینکه هدفهای بزرگی دارم مثل صحابگان؟ صحابه ها نمی گفتن من چگونه نصرت دهم. ببینید یک قصه را میبیاریم از صحابه بزرگ که در تاریخ نامش حفظ شده است. نعیم رضی الله عنه روز جنگ خندق به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمد. پیش از غزوه خندق اسلام را پذیرفته قبول کرده بود. به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم میگوید و میگوید یا رسول الله، من میخواهم مسلمان ها را نصرت بخشم، من میخواهم در دین الله خدمت کنم، اسلام را من قبول کردم ولی قوم من از قبول کردن اسلام من بیخبر هست. آیا شما اجازت میدهید من روم بین آنها تفریقه اندازم؟
پیامبر صلی الله علیه و سلم در جواب گفتند خذل من العدو ما استطعت فان الحرب خدعه. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند تو چقدر میتوانی به کفر ضربه زن، به دشمن ضربه زن، چقدر میتوانی به دشمن ضربه بزن، زیرا اینکه جنگ این خدعه است، فریب است، جنگ زیرکی است. این صحابی بزرگ برآمد رفت به نزد یهود، به نزد یهود رفت و گفت مشرکا امروز هستند، پگاه نیستند. یهود در مدینه بودند و تمام مشرکا با تمام گروهش، حتی علما میگویند جنگ احزاب، یعنی تمام حزب‌های کفر، منافقا، مشرکا، یهود، همه سرجم شده علیه رسول الله صلی الله علیه و سلم و صحابگان و اسلام جنگ اعلام کردند و مبارزه برده ایستادند. رسول الله صلی الله علیه و سلم در مدینه، نعیم ابن مسعود رضی الله عنه به نزد یهودی بنی قریظه رفتند و بنی قریظه گفتند که این مشرکانی که امروز در اطراف مدینه آمده اند امروز هستند اما پگاه نیستند. امروز به شما گفته ایستادند که ما همراه شما هستیم، شما از داخل به محمد هجوم کنید. امروز هستند، پگاه شما را مانده میروند و شما با محمد میمونید، محمد شما را پاره پاره میکنه. اگر شما به سخنهای من باور نکنید، سحر از قریش، از مشرکای قریش شما یک چند سرلشکرانشان را طلب کنید، گویید که ما این جنگاوران را برای خود همچون رهینه، همچون یک رهن برای خود میگیریم تا اینکه شما پگاه خسته ما را پرتافته نروید. اگر به طلب شما راضی شدند و قبول کردند، آنها همراه شما هستند. اگر قبول نکردند، آنها پگاه شما را پرتافته میروند و مسیر شما حتما کشتار است. و این صحابی بزرگ آهسته از نزد یهود برآمد و به نزد مشرکین قریش رفت. حالا اینکه اسلامش را اعلان نکرده است، همه گمان میکند که این در حال شرک است و به نزد مشرکان قریش رفت و گفت آیا شما به این یهود خیانتکار باور میکنید؟ آیا شما باوری کامل دارید که این یهودان همراه محمد جنگ نمی کنند بر ضد شما؟ اگر به سخنهای من باور نکنید، ببینید سحر یهودا از شما چی طلب میکنند. از شما جنگاوران بهترین را و یک چند سرلشکران را خواهش میکنند تا اینکه آنها را قتل کنند و به محمد سپارند. و در حقیقت وقتی صبح می شود، یهود از مشرکا طلب میکنند، خواهش میکنند و مشرکا خواهش یهود را اجرا نمی کنند و میترسند. سخنان یک نفر توانست بین صف اهل کفر تفریقه را اندازد، بین یهود و مشرکین قریش تفریقه را انداخت. این صحابی بزرگ نعیم ابن مسعود اشجعی غطفانی رضی الله عنه نگفت که یا رسول الله من چی کار کنم؟ بنابراین هر یکی ما و شما امروز ما نگوییم که وظیفه امروز وظیفه ما و شما دعا است و خلاص. دعا این کمترین وظیفه‌ای که ما و شما میکنیم و همچنین الله سبحانه و تعالی دعای بی عمل را قبول نمی کند، دعای بی عمل را اجابت نمی کند. ما و شما برابر با دعا همچنان عمل کنیم. امروز هر یکی ما و شما مسئول هستیم. دیروز یک نفر برایم زنگ زد و پرسید که باز در فلسطین جنگ شده ایستاده است و میگویند که مسلمان ها اولین شده جنگ را آغاز کردند. در این جنگ آیا عیب یهود است یا عیب مسلمان ها است؟ خیلی غمگین شدم برای اینکه من نتوانستم قضیه ام رو به این دوستم یا به این نزدیکم برسانم. غمگین شدم که امروز در صف ما و شما مسلمان ها نفرهایی هستند که گمان میکنند که امروز صاحب حق مسلمانان نیستند و یهود است. امروز یهود غاصب
توانست با وسیله اخبار عمومیش مینه و عقل بعض مسلمان ها رو چیکار کند؟ مغزشویی کند. امروز وظیفه ما و شما باید قضیه خود را برسانیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم چنانه که عبدالله ابن عمرو رضی الله عنهما روایت میکنند، پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند کان رسول الله صلی الله علیه و سلم یحدثنا عن بنی اسرائیل اللیل و النهار ولا یقوم الا لحاجة. رسول الله صلی الله علیه و سلم شب و روز درباره بنی اسرائیل، درباره یهود و بدکرداری و خائن و غدار بودن یهود برای ما شب و روز بیان میکردند. و کان لا یقوم الا لحاجة. و پیامبر صلی الله علیه و سلم را از سخنگویی درباره یهود باز نمی‌داشت مگر یک حاجت، یا در روایت دیگر مگر نماز. وقتی نماز میشد و پیامبر صلی الله علیه و سلم سخنشان را از بنی اسرائیل، از یهود بحث میکردند. امروز ما و شما به فرزندان و به نسل‌های آینده برسانیم که امروز دشمن حقیقی ما و شما یهود غدار مکار است. وظیفه هر یکی ما و شما مسلمان است که امروز ما و شما اطرافیان و فرزندان خود را، شاید که الله حق سبحانه و تعالی فرزند ما و شما، یکی از فرزندان ما و شما از نسل‌های ما و شما نفر برایت که صلاح الدین ایوبی و عمر فاروق و فاتح باشد. بنابراین باز تأکید میکنیم که وظیفه ما و شما برابر دعا کردن، عمل کردن است. امروز وقت سخن نیست، امروز وقت عمل است. ما و شما باید عمل کنیم. امروز هر یک انسان آن ملکه هایی که و آن استعدادی که و آن مهارتی که الله سبحانه و تعالی برای هر یک نفر داده است، از موقع خود باید خدمت کند بر اسلام. انسانی که معلم است باید در تعلیم فرزندان صادق باشد و با بهترین وجه آن را اجرا کند. انسانی که تاجر است باید هدف خود را تجارت حلال کند و بهترین شرکت ها را برای مسلمان ها آماده کند و کمک کند، فراهم کند برای مسلمان ها شرایط اقتصادی بهترین را. و امروز فسادکاری یهود و رباخوری یهود و پهن کردن بانک های ربوی یهود را بیان کند. امروز مهندسی، وظیفه مهندسی مسلمان امروز باید بهترین مهندس باشد و در ساحه خود باید خدمت های شایسته کند. امروز عالمی که الله برایش علم حقیقت را و علم شریعت را داده است باید سخن حق را بیان کند و شریعت را برای مردم بیان کند. و هر یکی ما و شما مسئول هستیم، ناوابسته از مکان و از موقع و ساحه‌ای که خدمت کرده ایستاده ایم، باید خدمتمان را خالص از برای الله و برای نصرت دین الله کنیم. الله حق سبحانه و تعالی را دعا میکنیم که الله ما و شما را در راه صراط المستقیم تا لحظه های آخر عمر استوار گرداند. سخن من طولانی شد. امروز وقت سخن نیست، امروز وقت عمل است. باید هر یکی ما و شما عمل کنیم.